ما جهاد نکنیم انتظار امام زمان علیه السلام را بکشیم، این اشکال دارد. مثلا شیعیان اینجا معطل میمانند و مظلوم میمانند. ببینید جایی که اگر دین در خطر باشد، یک وقتی یک کسی آمد وجود شیعیان را میخواد پاک بکند. مثلا یک عده وهابی جمع شدن گفتن ما شیعیان افغانستان را قتل عام میکنیم. حالا فرض بکنید شیعیان پاراچنار را قتل عام میکنیم. اینجا لازمه ضروریه که شیعیان، خود اون شیعیان دیگر دفاع بکنن، اینها را عقب برانند و سر جایشان بشه، برید گم بشید. دیگر طمع نکنند که بیان که ما بله دوباره اینا را از بین میبریم. این مقدارش واجبه. لذا اون چیزی که شما فکر کردید که ما اصلا هر کسی بیاد بر ما حمله بکنه ما چیزی نمیگوییم، ما اون حرف را نگفتیم و هیچ شیعه علمای شیعه اون حرف را نگفته هر کسی بیاد ما را بکشه ما کاری نمیگیریم، منتظر هستیم تا امام علیه السلام تشریف بیاره. این را ما نگفتیم.